قومای گل سلام. امروز کستم خواستم درباره یک یونیورسال لای بیولوژی قد شما یک ریزه گفتگو داشته باشم و از خاطر از که ما موضوع را انتخاب کردم چرا یک اکتیو ایریا ریسرچ است و کم منی بیولوژی است، کم کنتروورشل است، لیکن همون کانسپت خودی ایده است بسیار یک ساده کانسپت است. دیگه از خاطر ما است انتخاب کردم دیگه خاص طور پر برای زو بچایی که تازه منیزی فیلد بیولوژی ما میتونه برای زنایی که کارآمد باشه. دیگه باز ما میخواستم برای مثال از خود خو یک دو دنه اینترستینگ جاندار بگیرم برای که در نسبت از که ما سمجاو کنم و ایده مطلب تام اند جری که در ذهن از ما چرا که تام اند جری پاپولر است، گفتم آسان در ذهن میشنه، مردم خبر است تام متر خبر نه که نام پیشیه، جری که است نام موشه و از خاطر از که اردوش میمل است، لیکن اردوش که است سایز که است فرقه یک چی مطلب باز ما میخواستم میرو بگو تو کنم که مطلب می سایز دیفرنس که منی چیز است، منی پیشی و موش است او که است چطور بیولوژی از نار که است افکت منه. باز می یونیورسال لای بیولوژی اصل بنیاد چی که است د بنیادی سایز که مثلا که است اگر دو دانه جاندار منی خو سایز که فرق باشه دیگه او که است چطور بیولوژی از نار که است بلیشی اثر انداز میشه. دیگه می مطلب مین کانسپت مین تیم است که مو دوباره از میخواستم بگم، لیکن وقتی ما چیزا کردم چک کردم که یمی ریشوی وزن مغز قد وزن پورا جسم یک جاندار را کسته تو که مطلق ما درو چک میکردم مطلب کراسی مختلف ارگانیزم کسته تو کن که نسبتی وزن مغز قد جسم کسته من انسانو موش کسته بالکل یک است. یعنی ما مطلب شمار کسته چیزا میدم اینجا کسته نشون تاش یک دن خط میکشم تا که اینجا چیزا بینگارین من اسکرین رو دیگه ما تایشی کسته قد خطی سرخ کسته نشان میزنم من اینجا لکه ای کدادم نوت کدادم پیش خو دیگه هم تر شما میگنین مطلب کسته نسبتی مغز کسته قد چیزا کسته ماس باری ماسی انسان موش کسته اردوشی تقریبا یک است. باز امزو خاطر ما دماغ خو بدلی کردم گفتم چرا که تو معلوم میشه که موش کسته نسبت پیشی کسته در انسان نزدیکتر از این لحاظ کسته. مثلا موش هم کسته مثل انسان و یک سمارت بسیار یک ذهین جاندار است. دیگه همزو خاطر کسته ما موش کسته موش را قد انسان تقابل شکسته انتخاب کردم از مطلب مو برای ازی که مطلب مو می چیزا را سمجاو کنم یا ما ایدیا را یا می لار کسته سمجاو کنم. دیگه چرا که مثال را چیزام انتخاب کرده بود یک دنه مشهور بریتیش آثر هم است، یک بایوکمیست است در نام نیکلین که است، یک چند خوب کتاب لیکه کرده. نیکلین ما از خاطر ازو که است خوش دارم این بریتیش آثر که است بایوکمیست هم است ساینتیست ده از خاطر ازو که بسیار کامپلکس ایدیا بسیار تر پیچیده ایدیا بسیار تر ساده زبان لیکاینه. دیگه و چرکی او مثالی موش و انسان را گرفتد باز ما گفتم مثال را ما هم میدم ما هم که است میگیرم و دوم ریزن است که او یک دنه کتاب لیکای کده که او اگزمپل را که است استعمال کردم باز ما گفتم نام کتاب شم شمور بگم چپتر شم شمور بگم این کیس مطلب ما خو خالی یک دطوری انترودکشن دیگه یک ساده کوشش کنم که یک عامیانه زبان ما را سمجاو کنم با اونایی که میخوایم مطلب مزید درباره ازی خبر شونه مزید معلومات بگیره او بهتره برو کتاب رو بگیرن و مزید انفارمیشن بگیره. او کتابی که او لیکای کده که دمانیش اگزمپل استعمال کده نام از او کتاب است پاور سکس سویساید مایتوکاندریا and the meaning of life که است نیکنین لیکای کده و دزو چپتر که استعمال کده او که است پارت 4 نمبر کتاب که است که چیزا که استعمال کده کتابش مختلف پارتس داره منی پارت 4 و چپتر 9 شکسته ای اگزمپل رکست او استعمال کرده. اگر شما میخواین مزید معلومات بگیرین مطلب مزید درباره امزی ټاپیک کست مزید به شما میتونید استعمال کنین. خو نال ما کافی لمبا انترودکشن بود دیگه مو بای واپس دبل ټاپیک خو کی کست چیز است دیگه موش را ما کم میخوایم درباره موش معلومات بدیم که موش چرا کست اینجا اینترستینگ است. موش یک ریزن که مطلب کلو اینترستینگ است از خاطر ازی است که موش
قد انسانا کسته چیزا کده یک جای کی زندگی میکرده بسیار زمان همزو که مطلب انسانا کی یک جای کی زندگی کدو که شروع کده دنوان گروه که انسان زندگی میکرده موش قد از نبوده هر جای که انسان بوده هر جای که خوراک و ذخیره میکرده موش هم کسته از پشت انسان از پشت از خوراکش بوده لیکن موش را کسته منی مدرن دور کسته مو از مدل استعمال نی برای دمنی هر چی خاص که مثلا تو یگو نو مدیسن که میخوای چیزا کنی ورکسته استعمال نی دینوانی ناجوریای انسان را کسته مو چیزا که میخوای کنی مطلب زیاتر بیولوژی هر چیزی که بیولوژی شی تعلق شي د انسان است مو میتونه ورکسته دبلی موش کسته دمنی لیب استعمال نی از مدل و یک واسه خود یک ریزن داره یک ریزنی تر داره که عمر انسان مطلب میانگین چی منی مطلب شما خبرین یک کامن نالج است که او کشورایی که مطلب ملکایی که کم مطلب پسمانده میانگین چی ایوریج لایف مردم کم تره مطلب میانگین دمنی پیشرفته ملکا کسته 70 سال است دیگه اگر مو میخوای برای انسانا کس دگو چیز را تست کنی که فر مثال کس باید برای زو نارملی که نتیجه زور بینگانی باید کس دگو 70 سال کس صبر کنی دیگه کافی لمبا عرصه است لیکن در مقابل ازو کس موش عمرش کس از 2 سال 3 سال عمر میخواد دیگه باز مو میتونی مثلا یعنی شو می که مطلب عمر موش کوتاه دیگه بزو خاطر کس مو موش را کس چیزانی این مطلب یک شرا پریفریبل جاندار جوړ نه که مطلب د کم وخت میتونه کسته آثار یگو نو دوائی ره کسته یا فر مثال کسته گو ناجوری ره گر تو میخوای استڈی کنی یا مطلب مطالعه کنی کسته اور منی 2 سال کسته نتایج زور کسته دبلیغ دنه مش بینگرنی لیکن خو مثل مشوری دیگه جاندارام است بزمو کسته چره مش رهی کسته انتخاب منی در یک مثال ماش متر گفتم که پیشتر شدن کدام تر که مطلب حتی که نسبتی مطلب مش مثل یک حساب کنه که یک مینیچر انسانه نه بایولوژیکلی لحاظ ما مگم مینیچر مطلب د دې سنس کې مطلب انسان رکست اگر تو ریزه کنی ریزه سایز انسان رکست تو میتونه از بایولوژیست کست موشر تو کنی واسه خاطر مست کی اکثر ناجوریایی که مطلب از خاطر پیری د من انسان مشه و من موشه مست و حتی که نه صرف کسته چیزی موش بلکه سایکولوژی موش کسته حتی که عادتای بوش موش متر کسته متر که انسان درباره ماحول کیوریس است که میخواد بفهمه ماحول چرا موشم کسته تا کیوریس است نموتر که مثل بعض عادتایش کسته که خاص طور پر بریز مو اینترستینگ است مثلا یک مثال شم تر که انسان که بور میشه یا که دیق میشه اوش طرف خوردو میشه کلوخوری نه موشم کسته مثل د تور مثال کسته متر کسته مثل انسان ورخت که بور شده بلی کلو خوردو کسته چه زمان رجحان چی کسته باشه پس همزو خاطر مشرک کسته د عنوانی مدل کسته سلیکت مونه دمنی لیب لیکن این طرست که علی بز متر که ما شروع کسته گفتم که موضوع از موی طرست که چطور مطلب فرق سایز دمنی دو دنه جاندار بیولوژی زور کسته افکت مونه بز الخ ما درو موگم که مطلب موش کسته یک مثل یک مینیچر انسان دنوان بیولوژیش لیکن منی اردوش کسته سایز کافی فرقه مثال طور مثال موش کسته 30 گرم کسته یک نرمال موش میتونه زو که وزن زیاد باشه زو که کم باشه یک نرمال موش کسته وزن چی میتونه 30 گرم باشه و یک نرمال انسان را کسته ما میگیریم متر که ما رنگ موش کسته صدق منه که مطلب یک دن انسان میتونه وزن چی کم باشه وزن چی بسیار زیاد باشه مطلب یک دن ادلت یک دن انسانی یک مرتکه یا یک دن خاتوی کلان عمر مطلب میچور یک چیزه کسته یک جوان هلدی خاتو مرتکه کسته نرمالی وزن چی کسته تقریبای یک 62 کیلو کسته مو میانگین چی میگری که او برابر 62,000 گرم میشه یعنی مثلا موش 30 گرم اگر یک انسان 62,000 گرم باشه یا 62 کیلو که مطلب 62,000 گرم میشه دیگه 62,000 گرم سایز کافی دیفرنس ہے در لحاظ وزن موش قد انسان کافی منش کسته فرق است شما میتونید یک ساده ضرب تقسیم بدین بزمو فهمید که چند هزار برابر کسته بنی اردوش دیفرنس است لیکن باوجود ازی که مطلب در لحاظ وزنی موش انسان کسته بنی خو چند هزار گونه کسته دیفرنس است سایز سیلز مطلب اگر تو در لحاظ سلول بوری مطلب در عنوان خولیا موگی سلول موگی دیپین کس کدام سکول خانده کدام بگران فارسی یا اردو مثلا کسته یا سیل که بگی سایز سیلز کسته موش کسته خاص طور پر آرگینز کسنا کسته سایز ازنا کسته برابر یعنی وزن کافی ڈفرینٹ
لیکن از لحاظ سایز خولیش کست برابره. یعنی ما کست در عنوان مثال دادم، مثال کست اگر فرض مثال تو 1 گرم جگر موش بگیری و 1 گرم کست جگر انسان را بگیری، اردوش اگر تو تای مایکروسکوپ تو یعنی مطلب اگزیکت نمبر سیلز داره، سایز شی و نمبر شی یک رنگه و حتی که تو نمیتونی فرق بدانی که مطلب این کست جگری موشه یا جگری چیزه هسته. خب دیگه مطلب وزن کافیه لیکن سایز کست اردوش برابره. خب واحد چیز که مطلب منی اردوش کست فرق منه و اسکلیتل مسئله لازمیه که اسکلیتل مسئله از خاطر از فرق نکی مش کست استغاناش ریزه دیگه مسئله کست ریزه انسان استغان چکلانه و مسئله کی و استغانا را که باید موف دلجی کنه، حرکت دلجی کنه و نار سپورت بده چیزا کنه و معلوم دار منش فرقه. بزمزو خاطر کستا چرکی و استغوش ریزه بز مسئله کست ریزه مسئله بزمزو خاطر و کم انرژی خرج نه سوای اسکلیتل مسلز. باقی همو که ما گفتم که آرگنز خولی هایی که یا سیلز که دمونه دیل گرده مثل که دیل گرده جگر شیش و همتر کست روده موش ما که گفتم سایز سیلز یک رنگه منی آرگنز شی قد انسان، لیکن از موش کست سیلز شی در مقابل انسان کست آفت برابر زیاد اکسیژن و خوراک در کار داره. مطلب سوال از مهمی بود نه که مثلا کست سایز زی دو جاندار که منیخ اختلافی سایز داره اونا کست بله بیولوژی کست از او چیز فرق منه. یعنی یک فرق شسته که مثلا کست نمبر و سایز سیلز یکم منی آرگن سوای اسکلیتل مسلز کسته، لیکن موش امو اکوال سایزی سیلز کسته سیل یک موش نسبت در سیل یک انسان کسته آفت برابر زیاد ضرورت اکسیژن و خوراک داره. خب بس سوالی نه که مثلا انسان کٹه دیگه مثلا که ما گفتیم مثلا انسان 62,000 گرم موش 30 گرم سیل سایز یک است، لیکن موش در مقابل انسان سیل کسه آفت برابر زیاد اکسیژن زیاد داره و آفت برابر خوراک داره. این قبر ما از خاطر زو بار بار ریپیت منم تاکه در ذهن چون بمونه نقش بمونه و اصل اینمی هی کسته بنیاد اینمی پاور لای است که ما میخوای ذکر کنیم. و اگر مو یک جاندار دیگم کٹا بگیری که مثلا یک جانداری که مثلا رنگی موش وری که یک موش میتونه چند چیز بخشش باشه، یک پیل وری که پیل کسته چند تن وزن چیسته مطلب انسان خو مثلا اگر 62 کیلو است یک تن مطلب 1000 کیلو دیگه مطلب اگر یک موش یک پیل میتونه چند تن برابر باشه. خب که اگر اون مو دمنی گرام کنه که چند لاک گرام کسته وزن شونه دیگه در مقابل زو کسته چیزه کسته پیل خولیای چیزه کسته موش از مقابل پیل کسته 20 برابر زیاد ضرری خوراک و اکسیژن داره. بس سوالی است نه که چرا هر چقدر که مطلب جاندار کٹم شه مثلا ما گفتن مثلا انسان از موش کده چند هزار گونه برابره. خب بازو کسته آفت لیکن موش از خولیای موش از او کده از انسان کده آفت برابر زیاد انرژی ده کار داره، لیکن پیل کسته چند لاک برابر کٹه ہے، لیکن پیل کسته اونج کسته 20 برابر زیاد خوراک و انرژی کسته ضرورت داره چیزا کسته از موش خولی موش. و سوالی است که هر چقدر که سایز زی جاندار ریزش رفت خب و زیادتر انرژی ده کار میشه، لیکن سایز امی وقت دزولی است که مطلب وزن زیاد کٹا میشه دزولی است کسته انرژی ضرورت چی وقت چیزا نمیشه دزو رفتار نموره مطلب رفتار انرژی که ضرورت میشه کسته کم شده موره. خب یعنی ما امید دارم که ما تا اینجا گپ خورسنده باشم صرف من قصد منده باشه که مطلب سایزی دودن جاندار جسامت چه تیز کلان میشه، لیکن هر چقدر که جسامت یک جاندار کم شد زیاد کٹا که میشه سیل زو کسته نسبتا کمتر انرژی کسته ده کار میشه، لیکن رفتار انرژی نسبت ده وزن که کم که میشه سلوتر هسته. خب بس مطلب از این چیز مطلب یہ کہ مطلب موش سیل آرگنز کسته یک برابر قد انسان، لیکن او کسته آفت برابر زیاد انرژی ده کار داره و بازو اثر ازو کسته ده بلی موش چیکار میشه بلی بیولوژی اثر ازو خاطر چر که موش زیاد آفت برابر زیاد انرژی داره بازو کسته باید سیل ازو کسته چیزا کنه. نو خودمون شما خبر هستن که سیلز کسته که کٹا شد میچور شد بازو کسته دیواید میشه
بازمو که دیواید میشه بازو کسته جینز خور کسته امو جینز مطلب کسته حساب کنو که چیزا کسته بلوپرینتی دیگه سیلز کسته حساب که نقشه دیگه سیلز کسته جور میشه بازمو خاطر پورا لایبرری انفورمیشنی یک سیل که مطلب دیواید میشه منه اردو سیل منه دیگه سیل هم کسته مور بازمو خاطر کسته سیلز مجبور کافی کنه دیگه دیگه برای امزو کسته جینز خور مجبور آفت برابری نسبت خلیای یک موش آفت برابر باید زیادتر در تیزی جینز خور کسته کاپی کنه آفت برابر زیاد پروتین جور کنه چرا که خبره که مطلب جینز کسته کارش یعنی که اوت کسته پروتین جور کدوه دیگه بازو آفت برابر باید پروتین کسته جور کنه بازمو تر کسته آفت چرا که او کسته آفت برابر زیاد اکسیژن خوراک د کارش بازمو اضافی نمکیات و ټاکسین کی از خوراک که استعمال ټاکسین کی پرودوس میشه اور کس از منی خولیا کس تو باید برو بدر کنه بازو آفت مرتبه باید تیز کس تا اکسکریت کنه یا مثلا کس از منی خولیا کس تا برو بدر کنه اینا مطلب تمام اثر اندازی چیز اثری سایز دبلی یک جاندار کس تا خب دیگه چیزا کس تا دیگه ما میر تقریبا کس تا چیزا مکم مطلب ما دوباره مور مثال دادم که مطلب که است میخواستم رپیت کنم دیگه اینچ که است شما متر دمانی سلاید خو میگنین باز ما مترم گفتم که مثلا که است سایز موش 30 گرم بوده یا فر مثال سایز انسان که است 62 گرم و تقریبا سایز پیل که است 4.5 لگ برابری چیز است 4.5 لگ برابری 4.5 لگ گرم است بخشش باشه یا مثلا که است موش 30 گرم انسان 62000 گرم و چیل پیل که است چیل پیل که است 4 لگو چیز 4.5 میلیون بخشش باشه 4.5 میلیون است که است 45 لاک گرام است 4.5 میلیون که است لیکن 1 گرم جگر موش که است آفت برابر زیاد انرژی داره در مقابلی انسان که است لیکن در مقابل پیل که است 20 برابر زیادتر انرژی ذره داره مثلا ما ریپیت کنم چرا که امپورتنت پوینت که است که مطلب شما ده اتمنه باشه خب این حال موری طرف دیگه یک دونه دفینیشن که مطلب که است او دفینیشن را چیزا که است چیزا نی باز مو که است استعمال منی در مقابل وزن که است امیتر که ما گفتم ماینال مطلب برش میخوام یعنی آخر جمله خودم چون که است خواندم میتونم منج میخواستم که است اصل امپورتنت چیز بگم که ما متابولیک ریت که است برشم که است دیفاین کنم اونایی که خبره که متابولیک ریت چیز است خو صحیح است اونایی خبر نیه بزمور که است مو برایزی که است دیفاینم دیگه متابولیک ریت مور امی که مثلا ما گفتم که یک موش چقدر انرژی د کار داره سیلز که است آفت برابر انسان در مقابل پیر که است 20 برابر که است زیادتر انرژی د کار داره امی که مطلب یک جاندار د حالت ریست د حالت آرام ډبل نه چې مثلا وخت کې یک جاندار ډبل نه یا فر مثال کې است منی یو اکشن انوالو است او زیاتر انرژی د کار است د حالت ریست د حالت ریست کې یک جاندار هر چقدر کی انرژی جان چې کی خرچ منه ټوټل انرژی زور کې است اور کې است موږ میټابولیک ریت زو ارگانیزم ما مطلب میر دوباره ریپیت نم چرا مطلب چیزا که است د حالت ریست وقتی که یک جاندار چقدر انرژی کنزیوم منه صحیح و چقدر انرژی و اکسیژن کنزیوم منه اور که است مو میتابولیک ریت یزو ارگانیزمز که است موگی مطلب میر ذهن چون باشه مو طرف نیکست سلاید که است موری خب د 883 اول نه دفعه مطلب که استعمال شده که مطلب وزن را قد متابولیک ریت را توخ کرده که مثلا که است جسامت یک جاندار چطور که است دبلی کنزمپشن انرژی برای استعمال انرژی و فرق منه اول نه دفعه یک دنه جرمن فیزیولوژیست که است د 883 که است نام وزو جرمن فیزیولوژیست است میکس رپنر شما اگر لکایز مرخانده بیتنین کم که است د 883 یک جرمن فیزیولوژیست که است د نام میکس رپنر که است او چکار کرد که متابولیک ریت را متابولیک ریتی آف د نسگر که است د مقابل وزن شی که است تقابل شرکت که مثلا که است او سگا که است یک دنیش که است 3.2 کیلو بوده خب بزونا که است آف د نه بوده دیگه کلانترین ریزترین سکش 3.2 کیلو بوده و کلانترین سکش که است 31.2 کیلوگرم بوده خلاصه یک مختلف وزن والا سگا بوده بزونا که است چیکار کرده که توخ کرده که مثلا که است اگر سگ ریزه او چه قسم متابولیک ریت استعمال نه د حالت ریست و اوی که مطلب سگ وزن چه قسم سگ سایز کټم شو که است چه قسم نه وقت که پلاٹ کرد ما اینجا یک دونه فرموله زور که است لیکای کدم او توخ کرد که مثلا که است متابولیک ریت سگ د مقابل وزن چه است د پاوری 3.2 که است
نه چه زمانه ریشو امزی کسته نسبت امزی کسته پاوری 3.2 نسبت چی کسته یعنی چیزا کسته نه 3.2 غلطه بخشش باشه 3 divided over 2 کسته پاور شی کسته خب چیزا کسته بز مطلب کسته بزیال ما مطلب شما اگر اونایی که درباره پاور و ایدیشم کلیر نیه شما پریشان نشین کسته ما انال کسته برایشم اکسپلین د منی نیکست سلاید کسته صرف می قصد داشتم باشه که متابولیک ریت قد وزن سگ اردوش کسته تعلق شی است که پاوری 3 تقسیم بر 2 امی کسته خالی دزین باش ما مطلب پاور تقابل اینار کسته تمام شرکت شمور سمجاونم خب خلاصه مقصدات باش که جرمن فیزیولوژیست کسته میکس رپنر اول ندفع کسته سگار استعمال کرده تو کسته تقابلی وزن سگ کسته قد متابولیک ریت کسته کده بود خب اینال مو مای تو من کی مطلب مینینگ پاور چیز است مطلب معنی ازو کی 3 تقسیم بر 2 کی پاور شی بود کسته او معنیش چیز است خب معنی زور کسته مو چیز میده وقتی که فر مثال کسته مو پاور مگی مطلب د ماس خاطر زی ورډ پاور کسته زیات استعمال مونم چر کی مطلب د منی پاکستانی سکولا کسته زیاتره مو ورډ استعمال نه لیکن نارمل اور کسته مو لفظ کسته مو برزو ایکسپوننٹ کسته ټرم ایکسپوننٹ کسته زیات استعمال فرق نه تو ایکسپوننٹ مگی پاور مگی دیگو لفظی دیگه اگر استعمال نین فارسی والا کسته فرق نمونه کدامش مقصد است که بفهم برای ازو که مطلب رو بفهمی که اکسپوننت یا پاور چی هستند ساده که دیگه ساده ریاضی ابتدایی والا جو پرایمری اسکول والا هستن لیکن ما میخوایم صرف دیات چم بیرونایی که اگر زیاد چم رفته ما دینوان یک مثال دم فرض کو که اگر 2 پاورش که 4 باشه معنی ازو چیز است که 2 کسته قد خود 4 دفعه ضرب خورده یعنی 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 و این کسته معنیش است دیگه این چی کسته مو ایره کسته مو مگی دو کسته پاور شی 4 یا مو مگی کسته اکسپوننت 2 کسته 4 است خب فرق نمونه که کدام زبان مگی ایخ مطلب اگر یک مکمل عدد مطلب یک ساده عدد فرض مثال 2 کی پاور شی 4 باشه یا اکسپوننت 4 که داشته باشه خود ساده دیگه قد خود 4 دفعه ضرب مخره لیکن اگر یک دفعه کی مثلی اگزمپلی که ما شمرده دادم در پیشنه سلاید که ما دوباره طرفش میرم چطور اگر او کسته در صورت فرکشن باشه مثلا کسته 3 تقسیم بر 2 ٹھیک اگر او در صورت فرکشن یا ور که ما در کسر مگی در صورت کسر اگر باشه برای زو فهمیدو ازو کسته یک گراف کسته زیادتر کسته مددگار ما مطلب اینجا یک دنه گراف دادم دنج کسته مطلب کسته مو دبلی ایکس اینش کسته موگی اینی ایکس اکسس ٹھیک ایر موگی بگی وای اکسس بلی ایکس اکسس یک فرم مثال مو وزن سگر بیلی خب بلی وای اکسس کسته مو میتابولیک ریٹ کسته مو پلاٹ کنی معنی پاوری کسر که مو اینجا استعمال کرده بود خب که مو گفته دی که مثلا کسته بخشش باشه ما از برو درشتم چیزا کسته ما پس بلی سلاید خو بایرم معذرت میخوایم که خب اینیچ کسته مو گفته دی که میتابولیک ریت کسته پروپورشنل است قد وزن سگ پاور 3/2 خب دور کسته معنی ازی چیز است یعنی معنی ازی فرکشن کسته چیزه معنی ازو است که وزن سگ خب این دمانی ایکس اکسیس است و چیزا کسته میتابولیک ریت مو دبلی وای اکسیس پلاٹ کده لیکن فرکشن ازو کسته چیزه پاور ازو کسته 2.3 مطلب ازو است که ایکس اکسیس کسته 3 برابر موره یعنی 3 خب ما یک دنه سرخ رنگی پین بدلی کن سرخ کن تاکه فهمیدش نه یعنی 3 کسته خب مطلب شسته که چیزا کسته اگر وزن یک سگ که اضافه موشه خب او کسته 3 خانه دمانی ایکس اکسیس موره وزن خانه سگ کسته 3 چیزا موره مطلب ازی 3 که دمانی فرکشن 2 or 3 مطلب شسته که اینی کسته وزن سگ را ریپرزنت نه خب اینی 2 کسته او کسته میتابولیک ریت شیر کسته نه خب که اگر وزن سگ 3 خانه پیش موره خب صحیح مطلب ازی این طرف میتابولیک ریت کسته 2 خانه بال موره یعنی میتابولیک ریت کسته رفتار شی سلوتر نسبت د وزن سگ هرچی قصد که سگ کتا موشه میتابولیک ریت شی سلوتر گرومنا نسبت د وزن اینی مطلب شسته صحیح دیگه اگر ده چه منده باشه مو شروع گفتم که مثلا کسته چی قصد فرق دمانی وزن موش
قد وزن انسان. وزن موش 30 گرم، وزن انسان 62000 گرم. وزن پیل که است 4.5 میلیون گرم. ठीक है, जो वजन काफ़ी د तेज़ी ग्रोन. लेकिन मुश द ज़ू रफ्तार के मेटाबॉलिक रेट की ज़रूरत दरे द मुकाबिल इंसान आफ्त बराबर ज़्यादा एनर्जी ज़रूरत दरे व द मुकाबिल चीज़ें किस्ता द मुकाबिल पील किस्ता 20 हम जो खातिर किस्ता हर चीज़ वज़न तो की हर चीज़ की मतलब वज़न तो कम बुत मेटाबॉलिक रेट ज़्यादा कार दरे. हर चीज़ की वज़न तो रफ्तार से तेज़ मशा मेटाबॉलिक रेट तो द मुकाबिल ज़ू स्लो ग्रोन इन्हीं अस्ता. या अगर वज़न सक फर मिसाल किस्ता चीज़ा शुद आखो वज़न सग अगर 6 बराबर कट्टा शुद मेटाबॉलिक रेट ज़ू किस्ता सिर्फ 4 बराबर किस्ता ग्रोन. इन्हीं मतलब जी फ्रिक्शन किस्ता इन्हीं अस्ते यानी दिन जी खातिर किस्ता फ्रिक्शन आसान है फामिदोश किस्ता निस्बत या ग्राफ किस्ता दम काबिल ग्राफ. उम्मीद नो कि मतलब शुमो मानी एक्सपोनेंट फामिदा बाशिन और मानी जीरम फ्रिक्शन फामिदा बाशिन याइरम फामिदा बाशिन के नी फार्मूला शुमो याल मानी शायद फामिदा बाशिन की मेटाबॉलिक रेट किस्ता निस्बत चीज़ा किस्ता द वज़न सक वो किस्ता पावर से इशारिया 2 अस्ता से इशारे 2 मतलब शस्ता की चीज़ा किस्ता वज़न किस्ता द से किस्ता ग्रोना हो 2 किस्ता मेटाबॉलिक रेट किस्ता निस्बत 2 किस्ता इंच किस्ता दरो ग्रोमना. खो मतलब अमी के मतलब पावर की इस्तेमाल मना ऊरा किस्ता मो चीज़ा मनी मोर किस्ता मुंगी लाख खो दिगा शुमो ज़्यादातर शुम खबर बाशिन के मसलन किस्ता मो लागरिथमिक शिरमो मुंगी सादा ज़बान किस्ता मो एलोजी लिखाइन लाग लिखाइनी बस मा अमीर मतलब में ख़ास मज़ीद तफसील विदम की मो चतोर मसलन वक्त की 2 नंबर की अगेंस्ट एक दिएश की प्लाट मनी जो किस्ता तो बाद फ़र्क कनी वस खातिर जू किस्ता ये पावर माया इंच किस्ता मिसाल तौर पर ये बख्शिश पाशा मा दोबारा किस्ता बले चज़ार हफ्तम मा वलना दोबारा में खान दोबारे मिसाल चीज़ा किस्ता बाइम मिसाल मिक्स रपनर किस्ता वो की वज़न सगर खद मेटाबॉलिक रेट रखी चीज़ा कदा बुत वो किस्ता लाग गिरफ्तार मतलब वज़न सगरम किस्ता की ग्राफ शकी प्लाट कदा इरम किस्ता पेन खोर रंग बदली कन रंग सुर्ख बिगरन हो वो किस्ता वज़न सगरम किस्ता लाग शिर गिरफ्तार हो वायरम किस्ता मेटाबॉलिक रेट रम किस्ता लाग शिर गिरफ्तार बजम जो खातिर वक्त की रेशो शिर के लिए कायम कत मतलब निस्बत ज़रूर के लिए कायम कत हो प्रोपोर्शनलिटी ज़रूर के लिए कायम कत और कुदम की तुम ये माज़ातरी निशानी प्रोपोर्शनलिटी है प्रोपोर्शन अजूर की उल कायम कद और कैसा पावर शिर से इशारे 2 मिदा वस खातिर लाख बजम ब्रेंज की मोबू फाम की लाख चीज़ है माख मतलब शुमोर खाली पेशनर इंच की मार शुमोर सुंदागन खाली मतलब फ्रैक्शन सब जाओ कदम लेकिन शुमोख बजतर सोच में की पावर चर जोर शुद बजम से खातिर ब्रेंज की तो बुफामी की पावर तोर शुद मो कैसा फ़र्क़ी माबैन एक नॉर्मल ग्राफ रखत एक लॉगरिथमिक ग्राफ रखत मोंच कैसा मगे मने नॉर्मल ग्राफ हो फॉर मिसाल किस्ता मोम एक चीज़ किस्ता रेशोश किस्ता ग्रोमना द से वदू लेकिन वो किस्ता मिसल नॉर्मल वरी किस्ता ग्रोना मिसल एक मुस्ततिल वरी यानी फॉर मिसाल यानी एक मुस्ततिल हो बजमू मुस्ततिल किस्ता यानी दिगा मुस्ततिल तो मतलब मुस्ततिलात रहो कट्टश दमोर. लेकिन अगर एक नॉर्मल ग्राफ भाषा मो आर्दू तरफ रखस्ता मिसल एरिया वरी मो किस्ता जमा मनी मिसाल के तौर पर इज़िलेश अगर से बजीदिगेशम जिलेशम से इज़िलेशम कैसे से बजुर्ग कैसे मोद सूरत ग्राफ इज़िलेश दू बजीम दू स्टोक साइज़र खस की कट्टा मुशा वो कैसा जमा मुशा हो बस बरे जो खातिर ये अगर मो ग्राफ शिकेस्त ये कैसा निस्बत ये आर्दू कैसे एक सादा निस्बत है लेकिन फ़र्ज़ को कि मो ये गो मिसाल ही दिगा दरे के माद दमने दिगा स्लाइड कैसा मायरूम हो इंच कैसा बजुर्ग कैसा अगर फर मिसाल मो एक दना चीज़ा दरे एक निस्बत दिगा दरे कि मनी जून निस्बत कैसा चिकार कुना ज़रब मुखरा साइड कैसा ज़रब मुखरा नाल फर मिसाल कैसा हर खाना की मोंच की पेश मोरी वो हर खाना कैसा मनी एक दिए खुद ज़रब मुखरा से ज़रब से बस तोख इंच कर फर मिसाल से कद से जमाश तो शश मुशा से बस शश कद से की जमाश 9 मुशा ठीक है ये तरफ हम अगर 2 कद्दू जमाश 4 मुशा 4 कद्दू की जमाश 6 मुशा सादा कर दिया. लेकिन अगर ये गो वक्त मो गो चीज़ दश्तवाशी की वो कैसा वक्त की कट्टा मुशा कट्टा शदो जू कैसा सिर्फ जमा ना मुशा बल्कि ज़रब मुखरम मिसाल तौर पर से ज़रब से बजू 9 मुशा देगा नोर बस तो का ज़रब से कदी बजू बिस्ताफ मुशा
بستاف ضرب کرده به زیشتادیک میشه به زمین طرف طرف کس 2 قدو 4 4 قدو 8 8 قدو 16 تو مطلب هر خانه که مو پیشموری اینا که ضرب ملتیپلای شدم خب بس برای زی که مطلب مو نسبت از اینجا که مو اردور که مو درو تو منی اگر مو بخوای کست سیمپلیفای کنی خب مو مطلب مگی امور ساده میگیری مگی 1 2 3 بازی طرف مو مگی 1 2 3 خب مطلب مو خالی د جایزی که مطلب مو تر کټ کټ نمبر بدی که مطلب 9 20 81 ای طرف کست مو بدی 2 4 8 16 د جایزی مو ساده میدی لیکن مو لکای نه لاگ وقت که مو لاگ لکای کدی مطلب لاگ یہ است کی اینی خانه قدنزی خانه منیخ ضرب مخرم خب نمبر کستا یعنی کستا مطلب لاگ رہتا ما بس اگر تو ریزلٹ زیر کی تو بخوای لکای کنی اور کستا تو د صورت چیز میدی د صورت پاور میدی اما تر که ما شمار گفتم که مثلا کستا د منی پیشنه گراف کستا ای اصل اینا کستا د صورت لاگ ای طرف هم لاگ ای طرف هم کستا لاگ بزم خاطر وقت که مو ای ریشو ای اردور کستا کی طرف وزن کستا 3 خانه مور ای طرف کستا 2 خانه ریشوش کستا منی کټم بزور پاور شر کستا تو د صورت چیز میدی تو د صورت پاور کستا نشان میدی ٹیکنالوژیز میں کستا خب یعنی مطلب ایک ساده ما کوشش کردم که مطلب ایره ساده کردم دیگه امیدم که مطلب معنی لاگ را کستا شما فهمیده باشین بزین چه کستا ما یک مثال دادم که مطلب چطور یک گراف کستا میتونه جمع شونه دیگه گراف کستا میتونه ضرب بخوره ما دیگه دمانی پیش دمانی سلاید ما کستا مستطیل را عنوان اگزامپل دادم که مطلب برای یک ساده گراف که او کستا زیلایش که مو اگر گراف کنی او کستا جمع میشه لیکن یک اگزامپل برای ازی که مطلب چطور میتونه یار خانش که مطلب مو اگر بخوای گراف کنی اونا چیزا میشه ضرب مخوره برای ازی کستا ما مثال چیز دادم مثالی چیزا را کسته مثال یک کیوب را کسته یا مثال یک دونه باکس را کسته یک باکس را اگر مو اگر توخ کنی یک باکس که مگی باکس مگی هر فرق نام ترم شی او کسته چرک سی بودیه یا مطلب 3 دایمنشنال ما از خاطر سی بودی 3 دایمنشنال بزو کسته بر داره درازی داره بزو قد داره لیکن اگر مو ایریش میگیری یا سطح ازور کسته مو دونی بزو کسته صرف چیز داره صرف درازی یا بر داره یا او کسته 2 دایمنشنال دو بودیه که مو دیگه زبان هر چیز که مثلا سه بودی اگر او که گرومونه چر که او سه ساید اور سه طرف کسته در یک وقت کسته گرومونه برای حجم موضوع کسته که مو معلوم کردیم پس مو باید سه طرف زور ضرب بدی قد بر کسته چیزا کسته درازی کسته دزی طور کسته وقت که اینا که دزی ریت که مثلا نال مثلا اگر گرو کنم ترکمات مثال شده دادم مطلب 2 سایت دیگه چر که 2 سایت داره بس مو 2 سایت شکسته ونیش کسته ضرب میدی بزم خاطر 2 قدو عرضش یک چیز است لیکن وقتی که مو مثلا اگر 3 دایمنشنال اگر مو باشی وز ریت ازی که گرو مونه وزو ریت ازی کسته فر مثال اگر سایت ازی کسته دو او کسته د پاور والا حساب کسته گرو نه چر که ار سه سایت کسته درو کسته ضرب مخوره این کسته مثل ازی اور کسته جمع نامشه مثلا امزو خاطر کسته ربنر کسته د بنیادی NMZ وقتی که مثلا کستر چیزا کده بود معلوم کدد که مطلب وزن سکر قد متابولیک ریتش کی توخ کده بود بزو توخ کد که متابولیک ریت د زو شرا گرو نمونه دیگه مطلب ما اگر متابولیک ریت سلوتر گرو منه نسبت د وزن بس برای زو یک ایکسپلینیشن پیش کرد ایکسپلینیشن ازوی تر بود ما مطلب مثال زور دادم دوباره فرمولر که استعمال برایش آوردم او مثال زیر که وزن سک از خاطری ازی است که سکچر که 3 دایمنشنال است او حجم شکست گرو مونه صحیح در نسبت د حجم والا کسته لیکن سک کی مثلا کسته چر که دوران متابولیزم کسته همین که مثلا یک خوراک که دمنی خولیا که اکسیژن شره چیزانه برن وزیری زو کسته انرژی که پرودوس نه هیت کسته یک بای پرودکت است منی هر خولیا کسته حرارت پرودوس و زو حرارت باید از منی جسم زو جاندار کسته چکاش نه برو بدرش نه و اگر حجم سگ یعنی وزن سگ کافی برو بدر میشه حرارت از منی جسم زو چطور برنش توری جلد شکسته لیکن جلد ازو کسته ایریا دیگه ایریا وزن سگ کسته در نسبت حجم شک گرو مونه که کافی تیز گرو نه چرکی سه بودیه لیکن چرکی چیزیش است جلد شکست دو بودیه مثلا 2 دایمنشنال است از او خاطر رفتار زی کسته کافی سلو گرو مونه بس امزو خاطر کسته برای اگر تمامی چیزی کسته تمام خولیای است تمام سیل است یک برابر هیت پرودوس کنه
سگ رکست اوورهیت میشه سگ کست ممره چرکی او قص کافی او قص جلد زو قص ایریا نداره که او قص منی جان زو سیلز او قص کی مطلب هر قص کی سگ زیاد کټم شم قص تعداد سیلز زیاد میشه و هر قص تعداد سیلز زیاد شده مو قص زیاد هیت پرودوس نگر تمام سیلز یک برابر هیت پرودوس کنه بس او قص جلد شی او قص کلان ایریا جلد نداشته باشه بس سگ کست اوورهیت میشه خب بس مطلب او مثالی هم زود بس یک مثال شو است که مثلا انسان است انسان اوش نه که مثلا کست یک راکی او هیت خور کی چیزا منه جان شکست عرق من از من اینجا پورس شد دیگه اگر فر مثال کست مو تمام سیلز مو ایکولی هیت پرودوس کنه دیگه مطلب مو قز ایریا نداره جلد از مو قز ایریا نداره که مطلب باڈی از مو کست چیکار کنه که کول کنه کولینگ سیستم از مو کست فیل میشه بس برای زو یک رای است که خولیه ها کست چیکار کنه هر چقدر که سایز یک جاندار کم شد او کست این مطلب اکسپلینیشن میکس نبره خو هر چقدر که سایز جاندار کم میشه برای اینکه جاندار اوورهیت نشنه خولیه ها از او کست باید کم چیزا کنه در نسبت کلو شدوی وزن از او کسته کم هیت پرودوس کنه کم هیت پرودوس کنه بس واحد راه که او کم هیت پرودوس کنه این است که او کم خوراک استعمال کنه کم اکسیژن استعمال کنه بس همزو خاطرون گوتی یک ادابتیشن است و ادابتیشن این است که هر چقدر که جاندار سایز شکسته شد نمبر خولیه‌اش زیاد شد و خولیه کسته کم خوراک استعمال کنه کم اکسیژن استعمال کنه و کم هیت پرودوس کنه تاکه اوورهیت نشنه مثال اگر پیل را نام مثال شده که اگر پیل مطلب کس که وزن نزو کسته چند تن است اگر او پیل را کسته تام خولیه‌اش یک برابر شنه او قص هیت پرودوس منه چرک جلد کمه دیگه وزن چو قص درزو سایز که او سایز چکتا او قص نمبر خولیه که او داره جلد دزو او قص کلو ایریا را نمیتونه کسته کول کنه پوری خولیه را نمیتونه کول کنه اگر تمامی اس خولیه ازو کسته یک برابر هیت پرودوس کنه پیل کسته لیترالی مطلب شسته که واقعی د طور واقعی کسته و سیل کسته چیزا پیل کسته آو میشه بس همزو خاطر پیل برای که یک نارمل تمپریچر خور کسته مینتین کنه باید کسته خولیه ازو کسته چکار کنه کم مقدار کسته چیزا کنه انرژی کنزیوم کنه کم مقدار اکسیژن استعمال کنه همزو خاطر تاکه کم هیت پرودوس کنه تاکه بتونه یک مطلب لیویبل تمپریچر کسته برای کسته داشته باشه یک نارمل تمپریچر کسته برای داشته باشه خب ایخ مطلب اگزمپلی میکس چیزا بود خو ربنر بود که مطلب 1883 کسته داد لیکن کسته د اوایلی مطلب کسته تقریبا د قریبای نصف سنچری نصفی پیشنه سنچری کسته یا جو کده کم گاتر کسته یک امریکن مطلب کسته بایولوژیست کسته د نامی میکس کلیبر کسته خو منج کسته نام چیزه ای میکس کلیبر کسته چیکار کرد بالکل اموتر کی میکس ربنر خالی سگ رکده بود سگ مطلب تمامش یک اسپیشیز ہے ٹھیک ہے ای کسته چیکار کرد که مختلف چیزا رکده بود مختلف جاندار میگیره اینا ما کسته انج مطلب یک گراف ازور کسته انج پیش کردم مطلب یک کارتونی گراف اورجینال گراف نہیں مطلب شما باید بفهمید کسته اموتر گفتم که بله ایکس اکسیس کسته ایکس اکسیس ازور کسته چیزا نه نام ازور کسته باڈی ماس را پلاٹ منه دیگه طرف کسته دبلی وای اکسیس کسته و چیزا را میگیره خب متابولیک ریت از نار کسته و ارگانیزمز تو مختلف سایزی جاندار مختلف تایپ جاندار گرفتن موش کفتر خرو پیشی سگ بوز آدم گاو گوسپو پیل خب کسته بزرگ کسته کی مطلب ای کی منیزی پلاٹ کی میله توغ منه کی تمام از نکسته یو مطلب میکس ربنر کی کده بود و سه چیزا کسته سه ور تو کده بود ای کسته تمام از نکسته 3 over 4 سه ور تو خالی برای سگ شدر نه وزی تو که سگم منیزی پلاٹ فیت میشه تو سگم کسته اینچ کسته مونه شده سگم کسته منیز پلاٹ فیت ماس مطلب اگر مو ماس زیر تقابل کنی قد متابولیک ریٹ شی کسته موش تو خینین جه دیگه ریزه موش پیل آخری از کسته گوسپو مست گاو مست آدم مست بوز سگ پیشی خرو کفتر تمام شی کسته دبره یک هی تایپی چیزا منه یک هی تایپی انرژیش کسته ده گرفتار کم میشه مثلا تو نسبتی چیزا کسته اگر فرم سال کسته ماس شی 4 خانه گروه منه خو ماس شی یا مو فهمید دیگه پلاټ ما گفتم مثلا اگر این طرف مو وزن چی میگه اگر فرم سال وزن کی گروه منه هر چیز کساج کر اگر 4 خانه گروه منه چیزیش کسته متابولیک ریت از کسته 3 خانه گروه دمنیسه مثلا متابولیک ریت کسته کمتر
چیزا میشه بازی کسته خو اگر مستن اینا سوای چیزا گر متوخنی فرم سال سوای خورو خو دمونیزی کسته دیگه تو گفتم میتونه که یار خرور قد کفتره اگر موز غولزی چرکی اردو برد مطلب پرنده دیگه از نکسته میملزه بازی ترسته که هم پرنده ها هم میملز کسته اینا کسته چکار نه که انترنل هیت پروڈیوس نه مطلب نه بریزی که باڈی ٹمپریچر خور نگاه کنه جسم خور کس گرم نگاه کنه ٹمپریچری باڈی خور کسته اون نگاه مونه مثلا انسان اگر فرض مثال باڈی ٹمپریچر کی تا پرید اون یخ میگیره دیگه لرزن اگر باڈی ٹمپریچر شی بال رفت بزون خون خبر که تو میگیره ممکن تو گرفته شده کسته یک نرمال باڈی ٹمپریچر کسته بری کسته نگاهونه خب پس مو تر کسته دیگه از نام کسته نگاهونه لیکن وقتی که دیگه زو بعد دیگه آدم حکمات اونا کسته انسیکترم کسته منی زنده منی میتهم بلیم سی پلات اونا کسته انسیکترم کسته شامل کن ویلز را کسته هم شامل کن حتی که یونی سیلولر جاندارا کسته یک خولیا والا جاندارا هم کسته دمنیزی چکار کدد دمنیزی کسته شامل کدد این ما گفتم مطلب آخری سلایڈز میں دوباره امزویه که نه صرف کسته میملز بلکه پرنده ها حشرات مایا درختا حتی که درخت فرنسال یک خولیا والا جاندارا هم دبلی امزی چیزا کسته فیت میشه بزیال میملز ما تر کی گفتم میملز خو مطلب انٹرنل هیت پروڈیوس نه و باڈی ٹمپریچر خو مینٹین نه ام تر کسته پرنده ها لیکن حشرات نمونه حشرات انٹرنل هیت پروڈیوس نمونه ام تر کسته مائی کسته انٹرنل هیت کسته پروڈیوس نمونه ام تر کسته درختا کسته بعضیاش مطلب اکسپشنز است لیکن زیاترش کسته دمنش و حتی که یک خولیا والا جاندارا کسته یعنی بس چیزا کسته بازی یک کټه چیزا جوړ شه مثلا کسته این جو آیډیا مشه کی خالی معامله پروڈکشن هیت نه اوتر کی مطلب میکس ربنر گفت خو چر کی مطلب حشرات و مایا و درختا و یا خولیا والا جاندارا انٹرنلی هیت پروڈیوس نمونه دیگه مطلب هیت پروڈیوس و مینټین نمونه کسته هیت پزیناش طور د منیزی گرافون پزمزو خاطر موږ بازی کسته این معامله باید یگو یونیورسل لیمیٹیشن باشه یگو چیز باشه که جاندارار محدود مونه که د زو نیاز کی وزن نه گرو مونه از زو کده شرح کنزمشن انرژی د مقابل زو باید کمتر شونه خب مطلب یعنی کسته یک ایر مگا پاور لا آف بایولوژی خب مطلب خالی مقصد از ما بود که ما ایخ مطلب نالی تقریبا تا 1999 کسته بایولوژیستا کسته مختلف اکسپلینیشن دادم تر که مطلب میکس نبرن رو گفتم مطلب کسته ای دیفرنس ای چیز است فرقی وزن کسته نسبت والیم کټه مشه خو تیز گرونه بازی کسته چیزا کسته هیت که باز منی زبرو درمشه او کسته نسبت ایریا دارن یعنی مطلب کسته خولیا چیزا جلد کسته خب او کسته ایریا وایز کټه مشه مزو خاطر کسته ریشو از نه کسته چیزا مشه خب ریشو از نه کسته منیش فرق است دیگه او کسته جاندار ضرورت داره که برای چیزی خو برای ٹھنڈایشتوی خو کسته بازو کسته ضرورت داره که مثلا سیلز کسته چیزا کنه کم چیزا کنه کم انرژی کنزیوم کنه کم هیت پروڈیوس کنه مطلب یہ حساب کنه که مطلب همو جلد شکسته ایریه جلد جاندار کسته یک لیمیٹیشن این مطلب سوچ رب نر بود بس مو تر گفتی که حشرات مایا درختا و یک خولیا والا جاندارا کسته یونی سیلولر ارگانیزمز کسته اینا مطلب انٹرنلی هیچ قص پروڈیوس نه و باڈی ٹمپریچر مینټین نه بس اینا ضرورت نداره برای ناخی پابندی نیه پس امزو خاطر او ای اکسپلینیشن کسته فیل شد به ضرورت این یک نو اکسپلینیشن بود تا 1999 که تماش مر گفتم یگو خاص اکسپلینیشن نبود خب 1999 کسته یک دنه چیزا کسته یک نیوکلیر فیزیسیست که دمله لاسلموس که چیزام کده اگر شما دوباره مطلب معنی میخوایم استوری دیگه طرف ببرو مطلب اگر شما خبر باشین که لاسلموس کسته در نیو مکسیکو است یک دنه کوی آتش فشانیه که منیوزی کسته لیباراتری جورش ده و اونچه کسته نیوکلیر پروگرامی امریکا اولنا نیوکلیر پروگرام شی بود دیگه ای کسته چیزا اونچه کار که جیفری ویست نامزو کسته او یک نیوکلیر فیزیسیست بازو کسته قد یک چند بایولوژیست از مکسیکو چیزا کسته نیو مکسیکو یونیورسیتی کسته نا کسته یک جای کی موشن و برایزی کسته اکسپلینیشن یعنی فیزیستا قد بایولوژیستا کسته منیخ کسته 4 نفر تقریبا نامش اینا کسته منیخ تیم مونه و ای تیم کسته کوشش مونه که میره اکسپلین کنه د بنیادی بیسیک پرنسپلز یعنی د بنیادی جیومتری ارگنز کسته او یک ټاپیک از موسته که مو د بنی فیوچر چیزا مگم چر که برایش کسته کافی پیچیده میشه و ویدیو هم کسته کافی درو کسته لینک تی میشه خب
دیگه امید مونم که ما سمجاو کده دشتا بیتن د چیزا سمجاو کده تنیسته باشم که مطلب پاور لای بیولوژی چیز است و چطور که است سایز دیفرنس که دمنی جاندار است اونا بیولوژی ازنار چطور فرق منه ملیز نه کسته و امی تر کسته چطور کسته و گو اوچ چیز لیمیتیشن است مطلب ما لیمیتیشن استبال نگفتم ما خالی یک اگزمپلی مکسرب نه گفتم که مطلب فیل شده لیکن مطلب درو بیولوژیستا درو میگشته که او چیز لیمیتیشن است که تمام جاندارا چاہے کہ کولڈ بلڈیڈ ہے وارم بلڈیڈ ہے کہ فار مثال کے چاہے کہ وہ حتی کہ یونی سیلولر ارگانیزمز است او چیز لیمیتیشن است او کی مطلب اینار کست مجبور مونه کی وزن از ناکسته د مقابل وزن از ناکسته چیزی از ناکسته متابولیک ریت از ناکسته یا کنزمشن انرژی و اکسیژن کسته ده یک خاص رفتار کسته بوره یعنی مطلب کسته خب اور کسته مطلب انشالله دمانی آینده ویدیو دزی اونایی که شما انترستید هستین شما میتونین پاور لای بیولوژی ریسرچ کن بخوانین یا یونیورسل لای بیولوژی میتونین سرچ کن و محترمه highly recommend کتابی نیک لین رکسته دنامی پاور سیکس سویساید مایتوکاندریا and the meaning of life کسته و اگر شما میخواین دوباره زیمی ویدیو را اگر ما صحیح سمجاو نتونسته باشم شما میخواین مزید امیر بفهمین چرا که نیکلین خوب کمپلکس ایدیا خوب سیمپل ساده مونه شما میتونین دایرکتلی می کتاب را که ما شما ذکر کردم میتونین بله پارت 4 شکسته کرده جمپ دین و چپتر 9 نزور بخوانین کسته دنامی پاور لاز آف بیولوژی و پارت نمبر چیزش کسته پاور لاز سایز and ramp of ascending complexity کسته خب امید منم که وقت چم ضایع نشده باشه و یک ایگو چیز یاد گرفته باشه نزی یک جهان تشکر